या रहमान तेरा है कितना एहसान, दो जिस्म है और एक जान, अहले बैत और कुरान। یعنی از قرآن به جدا نمیشه، میخوایم جدا نمیشه، ارتباط برقرار بکنیم، رابطه بکنیم، یعنی به قول پیامبر تمسک بکنیم. اما چجوری؟ هر این روحانی تو پاکستان شنیدن دارن به زبان فارسی ترجمه میکنن که شما بهره‌مند بشید. خب ما اینجا 6 تا مرحله داریم که با قرآن و ادب تمسک برقرار بکنیم، یعنی ارتباط برقرار بکنیم. خب 3 مرحله مربوط به قرآنه و باقی 3 مرحله مربوط به اهل بیت. مرحله اول که ما ارتباط برقرار بکنیم با قرآن تلاوت قرآن. تلاوت قرآن مرحله اول، یعنی ما تلاوت قرآن داشته باشیم. متاسفانه ما طلبا علما مخصوصا تلاوت قرآن نمی کنیم. این مرحله اول تمسک به قرآن. چند تا آیات تلاوت کنیم هر روز. امام صادق علیه السلام فرمودند که کسی که کمتر از 50 آیه قرآن رو تلاوت نمیکنه اون شیعه ما نیست. خیلی حیفه، یعنی وقتی که خیلی افسوس میکنیم. خب دو روایت اومده که درجات بهشت مطابق آیات تلاوت قرآن، یعنی وقتی که شما تلاوت قرآن میکنی یک آیت میخونی یک درجه بهشت رو بالا میبری، یک پله بالا میبری. خیلی امام صادق علیه السلام اینجا چی فرمودن که من مونس قرآن رو جستجو کردم، تلاش کردم و در تلاوت قرآن یافتم. یعنی مونس دل امام کجا برقراره؟ تو تلاوت قرآن، تو قرائت قرآن. مرحله اول بوده. مرحله دوم تدبر در قرآنه. مرحله اول تلاوته، ولی بعدش چه کنیم؟ تدبر بکنیم. باید فکر کنیم که این قرآن داره چی میگه، یعنی بحث خلاصی آیات قرآن چیه. درست؟ خب قرآن نمیگه افلا یتدبرون القرآن، آیا تعقل نمی‌کنی؟ آیا تدبر نمی‌کنی؟ خب چرا نمی‌کنی؟ باید تدبر تعقل داشته باشیم. این مرحله دومه. درباره امام علی علیه السلام یک حدیثی خیلی جالب می‌فرمایند که هیچ خیری در قرائت قرآن، هیچ خیری در تلاوت قرآن بدون تدبر وجود نداره. خب باید تدبر بکنیم. مرحله سوم که مرحله آخره، مرحله خیلی مهمه، اون چیه؟ عمل به قرآن، اطاعت قرآن. یعنی ما تلاوت کردیم، تدبر هم کردیم، ولی بیشتر باید عمل نمی‌کنیم. خب تلاوت قرآن بدون عمل فایده‌ای نداره، تدبر قرآن بدون عمل فایده‌ای نداره. خب مثلا بزنم وقتی که میگیم ایاک نعبدو یعنی چی؟ که ما بنده تو هستیم، فقط تو رو بندگی میکنیم. تدبر هم کردیم که بندگی بیزی فقط خداست، ولی بنده بازوی شیطانیم، ولی شیطان بندگی میکنیم، از دشمن بندگی میکنیم، از امریکا بندگی میکنیم، ولی از خدا بندگی نمیکنیم. یه نکته آخر عرض میکنم که روز قیامت پیامبر خدا شکایت میکنه در محضر خدا. اون شکایت چیه؟ تو قرآن اومده، تو سوره فرقان اومده. اون شکایت اینه که پیامبر عرض خواهد کرد که ای خدا، امت من این قرآن رو تنها گذاشت. این تنها گذاشت یعنی چی؟ یعنی محجور کرد، یعنی عمل نکرد. تلاوت که کرد، وقتی که در میدان عمل انقرار عمل نکرد. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.